دیدگاه قشنگ و با صفایی هم هست. امیدوارم که از این ویدیو از ما هم لذت ببرید. سلام بیننده های عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز با دوستمون اومدیم باغ پرندگان. حسام چی دیدی؟ چیه اینجا؟ آره چطور صدا زینب جان مگه پیشم بمان؟ آره نه یک عکس میگیرم دیگه چیزی نیست. بیا اینجا. کجا باید؟ پیش تو باید؟ آره تو برو پیشش ببین چی کار مونه. دوستای عزیز نازنین سلام، خوش آمدید در امروز نه برنامه از ما. امروز ما همراه دوستای ایرانی همراه سارا خانم با خانوادهش آمدیم در باغ پرنده ها. یعنی اینجا که میبینید 4 دانه طاووس خیلی خوش رنگه که ما آمدم نزدیکش. امیدوارم که از این ویدیو از ما هم لذت ببرید. کجا مرید؟ زیاده اینجا، 2 دانه اونجا، 4 دانه هم اینجایه. کار ندارم، شما کار ندارم، فرار نکنید. فرار من چقدر زیاده اینجا، چقدر جایش خوبه. آبشون کثیفه، معلوم نیست. آره خدا میدونه، شاید دیر عوض کنه آبش را. وقتی خشکسالی هم هست. آره چیه؟ این مخلوقات خدا واقعا قشنگه. زده. سلام، وقتتون بخیر. ما امروز با خانواده همگی اومدیم باغ پرندگان. نمیدونستم این پرنده چیه ولی خیلی خوشگلن، خوشمزه هم به نظر میرسن. خیلی باغ قشنگه. بعضی پرنده آزادن، برای خودشون حرکت میکنن. تازه یه طاووس داشت اونجا میدوید. درست. انشالله که برایشون خوش بگذره دیگه. من خیلی ممنون. خیلی خوش آمدید خانه از ما بسیار زیاد خوشحال شدیم. قربان شما. مرسی از مهمون نوازیتون. تشکر. یعنی ساختمان هم جایگاه پرنده های گرمسیر که در زمستان که هوا سرده، داخل از ساختمانه. داخل اینجا بسیار گیاهای قشنگ داره و همینطور پرنده ها. امیدوارم که چق پرنده ها در گوش میباید دیگه.
آقا شیردل دستش درد نکنه رفته بستنی خریده برای همه. اینم مال حسام نشسته هم ماهیار تماشا منه و هم بستنی نوشی جان منه. خوش میگذره داداش؟ خوش میگذره؟ آها رو برای فواره آب نشسته ماهیار تماشا منه و بستنی نوشی جان منه. میفتی؟ سلام. امروز با آقای حمیدی و خانواده خیلی خوب و محترمشون اومدیم باغ پرندگان قم. واقعا جای همگی خالی، خیلی جای قشنگ و با صفایی هم هست. ما از شمال اومدیم ولی خب یه تیکه از شمال اینجا ساختن گویا و ممنون از خانم حمیدی، آقای حمیدی، خانواده محترمشون که همیشه ما شرمندهشون بودیم و هستیم و خواهیم. سلامت باش، خیلی خوش آمدید. امیدوارم برای شما خوش بگذره. زنده باشین. خیلی خوشحال شدیم بعد این سالها دوباره اومدید و دیدیم همدیگر را. قربان شما. سلامت باشید، دست شما درد نکنه. بستنیار نوش جان دیدیم، خیلی خوشمزه بود. حسام بسیار زیاد برایش خوش گذشته. میفتی دادش لبیا نشسته، هم ماهیاره هم آب تماشا منه. اینی هم رادمهره، پسر سارا خانم خانیز مونده، خیلی پسر خوبیه. گذاشته؟ آره؟ خوشت اومده؟ از پرنده ها زیاد خوشت اومده یا از ماهیا؟ از ماهیا و از پرنده ها. از همه ایش خوشتم ده پس. بسیار عالی. رادمهر صبح دفعه پیش 2 سال پیش آمده بود خانیز، ما آمدیم اینجا رو دیده دیگه. حالا به همین نیت آمده بود که اینجا حتما بریم. از صبح خیلی بی‌تابی میکرد که زود بریم باغ پرنده ها. الان هم ماهی دیدم و الان هم همینجا. بچه ها مصروف عکاسیه دیگه. سارا خانم های از حسام عکس میگیره و از پسر خودی رادمهر. جای قشنگ و با صفایی هم هست واقعا. جای سرسبز با صدای پرنده ها. اینجا هم عکس میگیره، هر کس بره پول میگیره، پرنده ها رو در بغل آدم میده و عکس میگیره، فوری تحویل میده. یک یادگاری بسیار خوب و قشنگه. نخل بادبزنی، این هم درختی نخله. این پرنده انگار کلاه داره. قبلا که یه بار اومده بودیم این وسط راه وایستاده بود. تعداد پرنده هایش زیاد بود اون دفعه که اومده بودیم، درسته؟ آره همین فکر قد میکنم دیگه. از این کلاه داره خیلی زیاد بود. از این کوچیکایش این دفعه انگار کمتر شده. چطور؟ ما که احساسم کمتر شده. رفته عکس بگیره پرنده در بغل. ولی واقعا خدایش پولم زیاد میگیره اینجا. از یک دانه عکس 300 تومن. یک لحظه. چیه ماما؟ اینی هم نمونه های عکسایی که گرفته اینجا از دخترها گذاشته که مردم باید تشویق شنه، هر کس خواست برای عکس بگیره. زینب هم میخواد عکس بگیره پرنده ها. خوب زینب جان چطوری؟ خوبه. امروز خوش گذشته؟ خیلی عکسم گرفتم.
آره آردیشم با رادمهر عکس هم گرفتید، عکسای خیلی خوشگل. حالا دیگه بریم خانه که ظهر شده، همگی گرسنه شده. آره اوکی بریم دیگه. حسام چی نگاه میکنی؟ طاووسه؟ طاووس دیدی؟ خیلی خوشگل. آره آره طاووسه. طاووسه، برو بگیر بغل کن طاووس را. برو بگیر بغل کن. آره هوام در این زمانا بسیار عالی شده دوستای عزیز، نه گرمه نه سرده. امیدوارم که شما هم از دیدن از این ویدیو از ما لذت برده باشید. گوشت داره کی رادمه بابای خسته میشه. این دوستای عزیز اینجی 4 دانه شترمرغ بسیار کلان کلان، گردنهای از نشت بلند بلنده، مصروف خوردنن فعلا. دوستای عزیز تشکر که بیننده برنامه از ما بودید. امروز بسیار زیاد برای از ما خوش گذشت، همراه مهمانای عزیز خوب گشتیم، طبیعت بسیار زیبا را دیدیم و لذت بردیم. خدا کنه که شما هم از دیدن برنامه های از ما لذت ببرید. تا ویدیوهای بعدی، خدا حافظ.